اگر 90000 91000 92000 شما بیت کوین نمیبینید، چشم بسته بیت کوین بخرین، چون از $1,00,000 آمریکایی پایینتر بیت کوین ارزان است. سالهای پیش رو شما پشیمان خواهید شدین که چرا از $1,00,000 به پایین ما بیت کوین نخریدیم. اونا نمیخواین که شما بفهمین این معلومات را که من امروز برای شما میتونم، با معلوماتی که همه شما نیاز دارین به خاطر خرید و فروش ارزها دیجیتال. کسایی که سرمایه گذاری میکنین، کسایی که هولد کردین و کسایی که ترید میکنین، تمام شما نیاز به این خبرها دارین. و این خبرها رو شما زیاد نمیبینین به خاطر خبرهای خیلی مهم است و اونا نمیخواین که شما بفهمین. یکی از خبرهای مهمی است که در ماه سپتامبر 86.4% احتمال کاهش نرخ بهره است که اگر این خبر بیاید ارزهای دیجیتال پامپ میشه، خواسته باشین نخواسته باشین. و مردم زیادتر در مورد این صحبت نمیکنن چون نمیفهمن و یا نمیخوان که شما بفهمین. اگر خبر بد باشه خیلی زود دست به دست میکنن، ولی خبرهای خوب دست به دست نمیکنن به خاطر که نمیخوان ما شما بفهمیم. و خبر دیگه ای است که عرضه استیبل کوین در شبکه اتریوم از $160 میلیارد گذشته و با بالاترین سطح تاریخی خود رسیده. این ارزش نسبت به سطح ماه جنوری 2024 بیش از 2 برابر شده است. ببین اینجا جنوری 2024 است و اینجا فعلا 2 برابر رشد ما میبینیم. 2 برابر رشد به معنای چی است؟ ای که 160 میلیارد فعلا ما استیبل کوین داریم، 160 میلیارد دلار، و اینا به خاطر خرید و فروش انجام میشه، زیادتر به خاطر خرید میشه. ببینید وقتی که استیبل کوین زیادتر باشن، نقدینگی داخل مارکت زیاد میباشه و میتونن که زیادتر بخرن و این باعث میشه که زیادتر ارزهای دیجیتال رشد بکنن چون ولیم بلندتر میخرن. و اینجا من در پایینش براتون نوشته کردیم. البته این خبرها از تاریخ 31 آگوست از ما برای شما موندیم، ولی هنوزم پابرجاست، هنوزم مارکت تغییر نکرده. از اون خاطر میتونیم به این نتیجه برسیم که اخبار هنوزم پابرجاست و هنوزم تاثیر خود داخل مارکت داره. اگر ارزش استیبل کوین در اتریوم 2 برابر شده باشد، در پیش بینی میتوان گفت تقاضا برای استفاده از دیفای و پرداخت‌ها بیشتر میشه، نقدینگی در بازار اتریوم افزایش یافته و تراکنش‌ها آسان‌تر میشه، احتمال رشد قیمت اتریوم و سایر توکن‌ها بالا میره. وقتی استیبل کوین زیاد باشه، مردم زیاد بتونن بخره، قیمت رشد میکنه به خاطر که پول زیاد است. نه اینجا و داخل توییتر چیزا زیاد میگذارم. اگر خواستین توییتر ما رو فالو داشته باشین، سنور 016 لینکش هم دیسکریپشن مونده، میتونین که برین و فالو داشته باشین. ولی اگر بیش از حد چاپ شوه، حتی خطر فشار فروش و ریسک سقوط هم وجود داره، چون میتونن که شورت بکنن، میتونن. ولی به نظر من در وضعیت فعلی فقط به خاطر بولرن و به خاطر رشد استفاده میکنن. و خبر عاجل دیگه چی هست؟ که تتر امروز $1 میلیارد USDT را روی اتریوم چاپ کرد. در 3 روز گذشته در مجموع 3 میلیارد USDT منتشر کرده که یکی از کارهای است. 3 میلیارد من در مثلا در 3-4 روز پشت سر هم چاپ کردن من ندیدم. 2 میلیارد دیدیم ولی 3 میلیارد تا بال ندیده میشه و اینا ترانزکشن هاش شما میتونید که برین ببینید. 3 میلیارد USDT تازه چاپ شده، یعنی سیل نقدینگی وارد بازار میشه. این میتونه سوخت جدید برای رشد بیت کوین و آلت کوین ها باشه، اما همیشه احتمال نوسان شدید هم هست. نوسان شدیدی که پول زیاد میتونن که شورت بگیرن، ولی فکر نکنم که شورت باشه. جالب اینجاست که بخش زیاد از این 3 میلیارد USDT احتمال مستقیم به OTC دسک میره، یعنی نهنگام موسسات بزرگ آماده خرید سنگینن، نه صرفا تریدرهای خرد. وقتی USDT از طریق OTC جذب می شود و میتواند سیگنال ورود سرمایه‌های بزرگ به بازار باشد. مثلا OTC به معنی چی از over the counter است، یعنی که صرافی‌ها نمیتونن مثلا با بلک راک 45000 دانه بیت کوین، 10000 دانه بیت کوین، 5000 دانه بیت کوین، 100000 دانه بیت کوین، ولی فرض کن 200 دانه بیت کوین یک جایی بخره، چون اگر با اون اندازه اینا با مارکت خرید بزنه قیمت یک دفعه‌ای پامپ میکنه. بیت کوین که اینا میتونن قیمت 1 لک بخرن، چرا برن 1 لک 20000 روپیه کسی که مارکت فروش کرده را برای بخرن. از این خاطر من اوور د کانتر و صرافی میتونه صرافی پیش خود نگاه میکنه، هر وقت قیمت پایین می خریده میره، پایین می خریده میره، پایین می خریده میره و نمیمونه قیمت پایین به یک مقدار معین بر از اینا بیت کوین هاشون پر میکنه و اونا یعنی مثلا میگم عمده فروش ها یا عمده میخرن. پرچون ما شما پرچون خرید، کسایی هستیم که پرچون خرید و فروش میکنیم، اونا عمده خرید و فروش میکنن و کسایی که عمده میخره از دکاندار نمیخره، مثلا از کسی که به از روی بازار جمع میکنه میره از گدام میگیره و از تاجری که داخل میکنه مالا. فرض بکن چرا از بایدنس و کوین ویس میخواین این کار انجام بدن و به این شکل میگیرن. یک نفر فرض بکن نیاز داره که 100 تن یا 200 تن یا 1000 تن برنج بخره، نه 1000 تن برنج نمیتونه که دکان و دکان بگرده و از پیش هر کس برنج بخره. فرض کن دکان اولی فروخت تمام برنج، دکان دومی خبرش قیمت بلندتر میبره، دکان سومی خبرش قیمت بلندتر، تا آخر برسه و همه میفهمه که 100 تن نیاز داره برنج و هر کس قیمت خود بلندتر کرده میره و این تاجر یا کسی که میخواد برنج بخره قیمت بلندتر میخره. پس چی میکنه؟ پس دوباره برمیگرده پیش تجاری که به دکاندارا توزیع میکنه، میره از اون میخره. شورش میگه که 100 تن من نیاز دارم، اون خب من فعلا نقد ندارم ولی منتظر باش تا یکی از پاکستان یا هند بیایه
بعدا من براتون میتونم که اینقدر بتم و اونا پشت پرده کار انجام میدن، 100 تا نمیخره در گودام خود میمونه، پس دوباره قیمت که بلند رفت با دکاندارا پرچون پس دوباره سوداش میکنن و این شکل OTC ها کار میکنن. خدا کنه که منظور ما متوجه شده باشین. من مثالای روزمره برای شما میگم، مثالایی که شما بتونین خوب صحیح درکش بکنین موضوع OTC یا چی است و مثلا هر چیز دیگه که باشه. اگر این قسم مثالا خوشتون میاد حتما ما رو سپورت بکنین، ویدیو رو با دوستان شریک بسازین و حتما ما رو سابسکرایب داشته باشین. تشکر از همتون. و اینجا سیزی رئیس بایننس یک بار توییت، دو بار توییت، بار سوم اینجا توییت کرده و هر بار توییت میکنه میتونیم بگیم که کف بازار بوده. اینجا باز دوباره توییت کرده گفته thing to avoid in crypto، چیزی که باید از او پرهیز بکنید داخل کریپتو، selling the deep، یعنی قیمتای پایین نفروشیشه گفته و همیشه وقتی که توییت کرده قیمت تا اینسه بالا بره و همین چیز هم فعلا پوزیتیو از برش. 964 میلیون دلار اتریوم خرید کرده. بیاین ببینیم که واقعا همین کار شده نشده. اینجا اتریوم ETF فلو هست، یعنی چقدر ETF خریده و این هم از چیز است، از بلک راک است که به همین اندازه تا بالا بیت کوین اتریوم خریده، ببخشید اتریوم خریده. و امریکا به چی میگه؟ رئیس جمهور ترامپ برگشته و امروز پول بیشتر در جیب های شما است. از مصاب صورت در حال افزایش است و کارگران آمریکایی به طور بزرگ برنده میشد. کارگران مثلا مردم عامی که میخوان به زندگی خود با کارگری یا ممیا بکنن و این مثلا با کلشان میایه و خوبی است و پول زیاد میایه و تکس کم میکنیم، این آن میکنیم، یعنی وضعیت آمریکا رو به بهبود است. و اینجا یک چیز دیگه خبر عاجل است بچا، ببینید اگر بیت کوین وارد معادل 1.15 تا 1.25000 دلار شود، بیش از 5 میلیارد دلار پوزیشن شورت لیکوید خواهد شد. بالاتر از 25000 این فشار میتونه نزدیک به 6 میلیارد دلار را نابود کند. خلاصه در آسانه یک فاجعه بزرگ است. اینجا ببینید 6 میلیارد دلار لیکوید میشه. اگر از اینجا ببینین شما در پایین هیچ ما لیکویدیتی رو ندیدم اونجا که من شما عکس میگرفتم، ولی همه لیکویدیتی رو با بالاست. اینجا میلیون ها صدها میلیون دلار لیکویدیشن وجود داره که قیمت 1.25000 به اینجا به 6 میلیارد دلار لیکوید میشه. 6 میلیارد و صرافی‌ها و همه میخوان که اینا لیکوید شه، مردم هم تا اینکه بتونن پول زیاده رو در جیب خود بگذارن. اینو نه از اون خاطر قیمت میتونه که بالا بره. محمد دیروز هم یک دونه توییت مونده بودم که امروز همین قدر توانستم بخرم، شما چقدر خریدین؟ حتما داخل از این پست برین و بنویسین شما ما دزداران اتریوم هستین، دزداران کریپتو هستین یا نیستین. اگر هستین اونجا بنویسین که چی خریدین و چقدر پول خریدین. بعضی دوستای ما اینجا برای ما نوشته کرده تا فعلا هیچ 70 دلار از 227 ضرریم، ترید کردم روی سود نفروختم و ضرر فروختم. خب اشتباه کردی. یک ما میشه 40 دلار داد خریدیم، هیچ چور نمیخوره. مثلا ارزای را فروختیم منتظر یک افت هستم. اوکی 2900 دلار خریدم و 1000 دلار بیت کوین خریده و کم LTC یعنی دات اواکس خریدیم. استاد جان خدا کنه که بخیر رشد بکنه. حتما پستایی که میمونه لایک بکنید، ریتوییت بکنید که در صفحات شما میبیه و حمایت بکنید از یکی دیگه خودتایی که رشد بکنید تا اینکه تمام دنیا ما را به خیر خوبی بشناسه. و بریم داخل چارت، از همه چارت پیشتر اینجا بریم داخل صرافی ارزهای دیجیتال میبینین که زیاد افت زیاد نداشتیم و زیاد سنگین ورودیم نداشتیم، پس همه چیز نرمال است. دانه‌های بیت کوین داخل صرافی ها روز به روز کم شده است و قیمتش هم فعلا که نزولی است، نمیخوانن نسبت به دانه‌هاش، یعنی دانه‌ها وقتی کم میشه قیمت باید مثل از اینجا بالا بره و این به این خاطر میتونم بگم که کوتاه مدت است. اگر ما ورودی مثل اینجا بلند ورودی نداشته باشیم قیمت میتونه که حفظ بکنه و میتونه که از اینجا پام شه رو به بالا. قیمت های امروز هم 18000 بیت کوین است، 4400 دلار هم اتریوم است، XRP 2.77 است، BNB 853 دلار است، سولانا هم 200 دلار آمریکایی است و ما در یک بازده زمانی اگر براتون بگویم آلت کوین سیزن قرار داریم که اینجا ببینید آلت کوین سیزن هم فعلا 52 است، یعنی فعلا خنثی است، نه بالا است نه پایین است و ما امیدوار هستیم که قیمت‌های بلندتر را ما ببینیم، یعنی ایندکس بیاید طرف آلت کوین سیزن زودتر بیاد تا اینکه ما بتونیم آلت کوین های رو با رشد ببینیم. اینجا بیت کوین نمی‌بینیم، بیت کوین روند صعودی است، ما چیز روند نزولی اینجا فعلا نمی‌بینیمش و روندش میتونه که از این قدم زودتر رشد بکنه و قیمتایی که میتونه که بازار واکنش نشون بده و قیمت بالا بره، شاید 1 دلار آمریکایی یا 1 لکم پایین‌تر باشه، ولی ایره باور داشته باشین قیمت روند صعودی است و میتونه بازار زیادتر صعودی شه. اتریوم می‌بینیم پشت سر هم چند روز میشه که کندل‌های نزولی بسته کرده است و نشانه خوب نیست. اینجا یک دونه گپ داریم که میتونه گپ بسته شه و بالا بره و همه ما فعلا منتظر ماه سپتامبر هستیم که در ماه سپتامبر که فعلا آغاز شده ببینیم که نرخ بهره پایین میاد یا نه. اگر نرخ بهره پایین میاد به منظور از این است که پول نقدینگی زیاد داخل بازار آمریکا میشه و پول تزریق میشه و فعلا هم اگر میبینم هیچ روند نزولی داخل اتریوم نمیبینم. هفته وارش ببینیم اینجا یک کندل صعودی میبینم. اگر به ماهوار انجامش بدم من هیچ کندل نزولی نمیبینم، فقط یک کندل، دو کندل، سه کندل صعودی من اینجا میبینم که میتونه روند زیادتر پام بکنه رو بالا تا مثلا قیمتای مالا حداقل مثلا 5000 5500 یاد حتی تا 10000 دلار آمریکایی را ما بریم و ببینیم.
میکنیم. اگر روندهای لگای حرکتی اندازه‌گیری شده را مثلا از اینجا حساب بکنیم، قیمت میتونه $7700 آمریکایی شه برای اتریوم و ما امیدوار هستیم که شود، چون یکی از هولدرهای اتریوم هستم، خیلی زیاد هم خریدیم. ویدیوهای قبلی ما دیده باشین قیمت‌های 1800 1200 و حتی ما اتریومای داریم که $80 $90 $100 آمریکایی هم هست و اتریومای داریم که 1000 خریدیم، اتریومای داریم که 2000 3000 4000 هم خریدیم و از هر طبقه تا 4400 چند روز پیش هم مثلا خریدم، امروز پریروز هم خریدم. من یکی از فنا یا طرفدارای اتریوم شده هستم و امیدوار هستم که زودتر رشد بکنه، که همونقدر من رشد بکنم، شما هم رشد بکنید و کسایی که خریدن سرمایه گذاری کردن اونا هم چنان رشد بکنن. بیت کوین در مقابل اتریوم ماها است که رو با پایین روان است، هیچ روند برگشتی رو نمیبینم. شاید بتونیم یکم برگشت بکنیم ولی قطعا روندش نزولی است. برای فعلا هفته‌وار روندش نزولی است. مثل از اینجا اگر یک کندل بسته کن کندل‌های دیگه پس نزولی باشه، به معنای از این است که روند آلت کوین ها بالا یا سعودی است و همچنین روند خود اتریوم سعودی میشه، به خاطر که اینجا سرمایه گذارا میخواد بیت کوین میخواد سودا بکنن و به جاش اتریوم بخرن و این یک خبر بسیار خوب برای کسایی است که اتریوم هولد کرده و آلت کوین ها را دارن. ارز LTC هم تا این فریم هفته‌وار ببینین روند فعلا اینجا مثلا نزولی بوده، پس دوباره سعودی است و منتظر هستیم که یک برگشت خوب به اینجا بزنه تا قیمت‌های بلند و بلندتر را ما ببینیم. مثلا قیمت‌های $275 را ببینیم، قطعا می‌بینیم در آینده. حتما در موردش برین و غور بررسی داشته باشین. اینجا قیمت بیت کوین می‌بینین. در بدترین شرایط ما می‌تونیم قیمت‌های 93000 92000 را ببینیم. اگر 90000 91000 92000 شما بیت کوین می‌بینین، چشم بسته بیت کوین بخرین، چون از $1,00,000 آمریکایی پایینتر بیت کوین ارزان است. سالهای پیش رو شما پشیمان خواهید شدین که چرا از $1,00,000 به پایین ما بیت کوین نخریدم. و اواکس هم یکی از بهترین ارزاست که نزدیک است به پام شدنش و خیلی زیاد احتمال میره که قیمتش پام شه و اگر پام شه تا کجا میتونه رشد بکنه. حداقل برای ما میتونه که 100% فایده را بده. نزدیک $50 آمریکایی ما بتونیم یک دانه یا خود $50 آمریکایی ما بفروشیم یک دانه اواکس، میتونه که برای ما حداقل 100% فایده را بر ما بده و یکی از بهترین ارزهای است که ما میتونیم بالای سرمایه گذاری امروزه بکنیم. میشه اپتوس هم همچنان یکی از بهترین ارزهاست. اگر دوست داشتین میتونید بالای سرمایه گذاری بکنین. ببینید بچه‌ها زیر هر ویدیویی که شما ببینید اینجا لیست صرافیات و مثلا صرافی کیسه شما کلیک میکنین. صرافی کیسه چی فایده داره که شما داخل ترید بکنین؟ یک، شما میتونید با تلفن نمبر تلفنتون اینجا برین و اکانت برای خود بسازین. 0% از اسپات میگیره، 0% از فیوچرز میکر میگیره، 0.01% از فیوچرز تیکر میگیره که کمترین کمیشن از شما در داخل صرافی و ارز دیجیتال کیسه از شما میگیره و بدون ایراد و هویت میتونید که شما خرید و فروش بکنین و داخل صرافی پول وارد بکنین و از صرافی دوباره خارج بکنین. میتونید با ایمیلتون بین ثبت نام بکنین که ایمیل بهتر است یا نمبر تلفنتون هم بهتر است. شما فقط نیاز دارین که ایمیلتون بزنین و هم پسوردتون و ساین اپ بکنین یا اینکه نمبر موبایلتون میزنین و اینجا پسورد انتخاب میکنین و اینم که رفرال کد ماست. وقتی از این استفاده میکنین شما به می اندازه کمیشن نمیتونین 0.1 کمیشن میتونین 0 اینجا و 0.01 اینجا قرار است که شما کمیشن میتونین. یکی از بهترین صرافی‌های است که شما بخواید اینجا ترید بکنین، هم فیوچرز هم اسپات و شما میتونین داخل تا بین نهایت ترید بکنین و شما بدون ایراد و هویت میتونین که خرید و فروش بکنین. در اروپا و آمریکا میتونین که فیوچرز هم رایزی بازی بکنین و خیلی هم راحت است. فیسی بسیار کم میخوره و کارآمدی بسیار زیاد داره. خیلی راحت میتونین از این استفاده بکنین و خیلی راحت میتونین که از این پول دریافت و ارسال بکنین. از کیس ایکس به کیس ایکس اگر پول روان بکنین شما هیچ پول نمیخواد و هیچ فیصدی شما نمیخواد، هیچ کارمزد نمیتونین. اگر بخواین که روان بکنین از یک صرافی به صرافی دیگه، مثلا از کیس ایکس $100 تا نمیخواین روان بکنین به یک صرافی دیگه، از شما هیچ فیس نمیخوره. $100 شما $100 از یک صرافی مثلا از کیس ایکس به دیگه صرافی میره، به خاطر که صرافی کیس ایکس شما فیس نمیخوره در یک ماه اگر 100 تا ترانزکشن یا خروجی پول داشته باشید. از اون بیشتر اگر شما بازم فیس کامل که مثلا از دیگه صرافی ها میگیره این همچنان میگیره. و خوبیش این است که شما از اروپا و افغانستان از هر جای دیگه که ثبت نام میکنین و شما ساین اپ میکنین برای شما $100 بونus میده، یعنی ویلکام بونus میده. شما $100 بونus هم میگیرین و میتونین که با او ترید انجام بدین. شما فقط روی صفحه که برین اینجا نوشته است که بخش بونس، شما کلیک میکنین نیو ریوارد، بخش ریوارد ها هست. ببینید برای ما اومد ما $100 هم گرفتیم، $10 هم گرفتیم و دیگراش هم گرفتیم. شما کامپلیت میگن وریفیکیشن تون با نمبر تلفنتون برای شما $100 آمریکایی میده. شما کامپلیت میگن اسپات تریدینگ که از $200 زیادتر باشه $10 برای شما بازم رایگان میده. با پول شما میتونید داخل فیوچرز ترید بکنین، پول خودتون هم اگر فایده بکنین برای شما پول میده، اگر نقص بکنین هم پول صرافی از بین میره.
و اینجا هست که کامپلیت KYC. اگر شما در افغانستان یا هستین میخواین KYC رو انجام بدین، شما میتونین که کامپلیت اکانت انفورمیشن اگر شما KYC رو انجام بدین برای شما $100 آمریکایی میده. اسپات دپوزیت اگر شما $200 داخل اسپات خود فقط روان بکنین $10 برای شما میده. یعنی که یک صرافی دیگه دارین شما $200 روان میکنین، اونجا فقط به خاطر روان کردن برای شما $10 به فیوچرز میده. فیوچرز تریدینگ اگر شما $2000 ترید بکنین داخل صرافی با فیوچرز برای شما $20 جایزه میده. یعنی $2 منظور این نیست که 2000 بندازین، مثلا شما $200 بندازین لورج 10 میگیرین که مجموعاً میشه $2000 آمریکایی و فقط شما یک ترید باز بکنین بسته بکنین برای شما $20 و فیوچرز پول رایگان میده. اگر شما اینجا به این TP و SL بگذارین برای شما $10 دیگه میده. مثلا یک پوزیشن باز میکنین یک TP و SL میگذارین و TP و SL شما میخوره برای شما مقدار پول میده. $50 دیگه هم به این میده که شما اگر اکانتتون لینک بکنین با توییتر یا X برای شما $50 دیگه هم میده. و این هم از مزیتایی بود که صرافی KCX اگر شما ترید بکنین کمترین فیس پرداخت میکنین و همچنان بجز از اینکه شما کمترین فیس پرداخت میکنین شما خوبیای دیگه هم داره که پول شما وارد میکنین، هم ترید میکنین، هم جایزه میگیرین، هم فیس کمتر میتین و هم اونجا در دسترس میتونین که انجام بدین. خب اگر این ویدیو خوشتون اومده بود حتما ما لایک و سابسکرایب داشته باشین. اگر این ویدیو خوشتون ناامده بود بازم ما لایک و سابسکرایب داشته باشین. خداوند شما را همیشه وقت داشته باشه که ما را حمایت میکنین. تشکر از تک تک شما. اگر میخواین در مورد دیگه صرافی‌ها در مورد دیگه ارزها ما ویدیو بسازیم حتما داخل کامنت بنویسین که چی میخواین ما در مورد از ویدیو حتما میسازیم. چون این ویدیو را یکی از دوستای ما برای ما گفته بود که در مورد صرافی KCX برای ما بساز و ما هم ساختیم برش. الله حافظ، نگهدار همه شما. همیشه وقت جیبتون پر از پول باشه، صحت کامل داشته باشین، خوشحال باشین و پیش فامیلتون باشین.